صبح خیر همیهنان گرامی، افشار هستم هنگامه در برنامه رو در رو شنبه 8 بامداد به وقت محلی کالیفرنیا و ششم هستیم از ماه می 2017 میلادی. هفته دومه که با نازنین خانوم هما احسان هستیم. ایشون از اولین ها بودن در زمینه روزنامه نگاری، خبرنگاری که به صورت گرفتن بلنگو در دست و رفتن بین مردم ایشون نخستین بودن در ایران. به هر حال پایه‌گذار یک سبک و مکتب روزنامه نگاری، خبرنگاری، کارهای دیگر اجتماعی در ایران بودن، مشوق، تابوها رو شکستن و خب تا به امروز بالغ بر 60 سال، البته ایشون از نمیدونم من سنشون رو زیاد نکرده باشن، از 14 سالگی در زمینه خبر این فعالیت‌های اجتماعی بودن و در دورانی که خب اصلا موضوع برای زن فعالیت اجتماعی، اون هم در این زمینه کارهای اظهار عقیده، اظهار نظر کردن، انتقاد کردن، اصلاح جامعه یک موضوع بدیعی بود. بیشتر در پستوخانه ها مطرح می شد، از زبان مردها در جامعه مطرح می شد، ولی ایشون به طور مشخص، به طور شخصی و انفرادی و یک شخصیت کامل در جامعه پیشتاز بودن و این هیچ وقت از ذهن و خاطره پاک نمیشه. و وقتی که ما از زنان پیشگام در تاریخ ایران در 100 سال اخیر صحبت میکنیم، نام هما احسان باید در رده‌های بالا قرار بگیره و اگر نگیره بی انصافی است. من خوشحال هستم که خانوم هما احسان هنوز هم در این هیته تشریف دارن، قلم میزنن. البته کمتر فعالیت دارن، علتشو نمیدونم، ولی که ما دعوت ما رو پذیرفتن و امروز هفته دومی که ما در مورد انتخابات و نقش کور یا نقش ضعیف زنان در این صحنه انتخابات صحبت میکنیم. اما پیش از اون خانم آتنا دائمی، دختری که دختر مدافع حقوق اجتماعی و بشری که امروز روز 30 هست در اعتصاب غذاست، وضعیت بسیار وخیمی داره. ایشون از اعتصاب تر به خشک، از خشک به تر وضعیت خوبی نداره و از مدافعین حقوق بشر در ایران کمک خواستن از منابع بین المللی که یک گونه دخالت کنن، اعتراض کنن، واسطه قرار داده بشن. این خانم آتنا دائمی در واقع مخالف اعتصاب غذا بود، اما این علت اعتصاب غذاش در اعتراض به حکم صادر شده برای 2 خواهرش هانیه و انسیه هست. الان افت فشار خون، افت قند خون، آب رو حتی بدنش پس میزنه، ناخن و زبانش کبود شده و بسیار نارسایی های دیگر و امیدواریم که به نوعی اعتصابشو بشکنه، واسطه بشن، چون پیامش رسیده شده، گفته شده و وجود و حضورش، بودنش مفیدتر از اینه که نباشه. باری خانم هما احسان گرامی، صبح شما بخیر. صبح شما هم بخیر و صبح شنوندگان و بینندگان عزیزتون بخیر و درود میفرستم نه تنها بر خانم دائمی بلکه همه زنان مبارز و غیور ایران که به خصوص در این دوره شهامت و جرأت و تدبیر و مبارزه به روش خاصی رو ارائه دادن و واقعاً ما به وجودشون افتخار میکنیم. بله عزیزم. خانم احسان نازنین، متاسفانه اولین نیست، آخرین هم نخواهد بود، اما
ما تا وقتی که این زنان واقعا پهلوان رو داریم، پهلوان واقعا در واقع یک واژه‌ای است که برای مردها استفاده میشه و الان میبینیم که در 40 سال اخیر زنان چه کردن، نامشون در سطح جهانی مثل نگینی بر انگشتر نشسته در زمینه‌های مختلف. زنانی که خارج از کشور هستن که واقعا کم نیاوردند، یکی از بهترین اقلیت‌ها بودن. اما میخوام از اینجا شروع کنم، در واقع ادامه بحث هفته گذشتمون رو بریم جلو. چرا با این همه کوشش زنان نتونستن در قانون اساسی رخنه‌ای بکنن؟ چرا نتونستن یک قطری در حداقل یه حالتی به وجود بیارن که زنان هم در انتخابات منظور بشن؟ اگر قرار نیست که اصلا منظور بشن، چرا پس اجازه شرکت در انتخابات رو میدن، ثبت نام میکنن؟ اگر اصلا نباید بذارن اینها ثبت نام کنن، پس که مشخص بشه که زنان هرگز در این هیته نخواهند بود. این یک خط قرمزی است که نباید عبور کنن. اما اگر زنان ثبت نام میکنن، چرا نباید منظور بشن برای انتخابات از طریق این شورای نگهبان تشخیص مصلحت نظام که اصلا هر دو برای نظام نه برای مردم؟ بفرمایید. عرض کنم که زنان ایران در این رژیم جمهوری اسلامی در واقع مورد تجاوز و فریب قرار گرفتند. اگر خاطرتون باشه در سال 79 خمینی که در نوبل شاتو نشسته بود صحبت از آزادی تساوی حقوق زن و مرد میکرد که البته میدونین حرفایی بود که آقای قطبزاده و یزدی براش مینوشتند و اون میگفت و در مصاحبه هایی که با روزنامه های خارجی میکرد تاکید بر این داشت که زنان حقوق مساوی خواهند داشت، موقعیتشون بهتر خواهد شد و در خانواده چنین و چنان خواهند بود و در اجتماع چنین و چنان. ولی به همین ترتیب میلیون ها زن ایرانی رو فریب داد که اونها به خیابان ها بیاین و به نفع او شعار بدن. اما چیزی نگذشت که وقتی آقا فرمودن که بنده خدعه کرده دیگه تکلیفشون روشن شد و مانند نه تنها زنان بلکه دیگه کل ملت ایران دیدیم که مورد خدعه قرار گرفتن، فریب خوردن و زنان ایران در برابر این فریب و اون فشار ناگهانی یا روسری یا توسری و وحشیگری که عمال حکومت نسبت به زنها روا داشتن، مثل نمیدونم تو سرشون کوبیدن با چکش، نمیدونم اسید پاشیدن به سر و روشون، نمیدونم خط انداختن به صورتشون، از این قبیل کارها، دیگه واقعا مات و مبهوت موندن که چه باید بکنن. خب این مقداری اوایل تظاهرات و مخالفت ها و دیگر نه، این عمل با اکره خمینی وحشیایی هستن که اصلا نمیشه باهاشون این چنین مبارزه کرد. مبارزه‌ای که در طول این 40 سال زنان محدود ایرانی کردن نوع مبارزه‌ای است که در تاریخ ثبت خواهد شد. باید بگویم که حقیقتا زن ایرانی در این دوره به طور کلی سربلند و سرافراز بیرون آمد، چه در خارج که زنها جای مردها رو برای امرار معاش گرفتن، زنان ناسپرورده‌ای که در ایران هیچ کار و شغلی نداشتن در شرایط اجباری به کارهایی پرداختن که کار اونها نبود، ولی به هر حال باید با درآمد اندک اون زندگی رو اداره میکردن و کردن و امروز سرفرازن و بچه هاشون در درجات عالی تحصیلی الان متخصصین بزرگی شدن و چه زنان داخل که
به هر حال یک نوع لجبازی و یک نوع مبارزه ظریف زنانه با این رژیم کردن که اونها رو به صورت زن افغان نتونستن بر بیارن. واقعا اگر زنان ایران از تبار ایران دخت و پوران دخت نبودن که عرض کردم وقتی که حضرت محمد در عربستان به دنیا می آمد، ما در ایران پوراندخت بر سر امارت و حکمرانی کل امپراتوری ایران بود. و وقتی که اگر که این زنان واقعا پشتشون یه همچین پیشینه افتخارآمیزی نبود و محکم نبود، از اونها زنانی مثل زنان افغانستان می ساختن، ولی نتوانستن، با همه زور زحمتشون نتوانستن. و زنها با همون دریچه های بسیار کوچکی که روبروشون باز بود وارد جامعه شدن و الان هم صاحب مشاغلی هستن که خیلی کلیدیه. اگر امروز زنان ایران تصمیم بگیرن یک روز بر سر کار نرن، همین حکومت با همه اهل و طلبش، همین آقایان سقوط خواهد کرد، همین زنها. این رو یه مقدار توضیح بفرمایید. اگر یک روز زنها در شرایط فعلی ایران بر سر کارهاشون در ادارات یا کارهای خصوصی حاضر نشن، رژیم سقوط خواهد کرد. یک مقدار خیلی جالب بود این پاسختون. ممکن این رو این مقدار بازش بفرمایید سرکار خانم احسان؟ بله، ببینید در تمام این ادارات کسانی که کار مردم رو راه میاندازن، بی خودعه و بی رشوه و بی واقعا پدرسوختگی های خاص این آقایون بر سر کار، این زنها هستن و اینها عوامل کلیدی واقعی هستند در این سازمان اداری ایران. بنابراین اگر که واقعا یه روزی دست از کار بکشن، حتما اون روز این حکومت فلج خواهد شد. از بالا تا پایین اگر همه دست از کار بکشن، همین حکومت مردسالار فلج خواهد شد. ولی خب زنها در یک چنین شرایط و موقعیت در حال حاضر نیستند. عرض کردم که در خود جمهوری اسلامی وقتی که صحبت آری یا نبود، زنها مورد تجاوز ذهنی، فکری و در واقع جسمی قرار گرفتن و خیلی طول کشید تا از این وضعیت خودشون رو به وضعیت کنونی که نیمه صدایی ازش این برای اون ور میشنویم برسونن. و این رو مدیون همین زنهایی هستیم که در زندانهای رژیم با این واقعا وحشی ها رو در رو شدن. گفتنش فقط آسونه. تصور وقتی شما میفرمایید خانم دائمی 30 روزه در اعتصاب غذاست، اینو به کلام میشه راحت گفت. تصورشو بفرمایید که چه کردن اینها. خب واقعا کسانی که در تاریخ آینده ایران نامشون باید ثبت بشه و خواهد شد، همین زنانی است که به این گونه ها با این رژیم فاسد مبارزه کردن. عرض کنم به حضورتون که صحبت از انتخابات که کردید وارد یه بحث دیگه میشه. بله، ببینید الان این دور دوم نشست 6 نامزدهای انتخاباتی که هیچ کدوم واقعا مورد تایید قاطبه مردم نیستن، در واقع در دل جامعه جان ندارن، پرونده دارن، هر کدوم شناسنامه ندارن، پرونده دارن، پرونده های قطور از جنایت، از سرقت، از چپاول، از بر علیه مردم کار کردن و اینها رو به طور نمایشی خودشون از صافی گذروندن، خودشون آوردن و بعد اینها جالبه که
فکر میکنن هنوز مردم ایران سفیه هستن، شروع میکنن از همدیگر انتقاد کردن، شروع میکنن از کمبودهای جامعه گفتن، اما وقتی که سر کار میان باز آش همان و کاسه همان. این نمایش های انتخاباتی رو اینها برای چه کسی میذارن؟ مصرف داخلی است، مصرف خارجی است، یا مصرف درون حزبی خودشون، درون نظامی خودشون؟ و اصولا یک جامعه‌ای که حزب نداره مگر میشه نماینده انتخابات وجود داشته باشه؟ چون اعضای اون حزب هستن که باید منتخبین خودشون رو انتخاب بکنن یا رأی بدن، نه اینکه یه عده آدم‌های مشخص مردم انزجار دارن ازشون، اینها رو بگذارن بر روی یک ویترین و بگن که از این ویترین نمایشی یکی رو انتخاب کنید. بفرمایید. اصلا که توجه بفرمایید که واژه جمهوری اسلامی در ابتدا و به طور پایه چه فریب بزرگیه، زیرا که جمهور یعنی مردم، مردم یعنی انسانهای دائما در تغییر و پیشرفت. اسلام یک دینه، به خوب و بدش هم کار نداریم، ولی یک دین با قوانین ثابت. هیچ جای دنیا قوانین ثابت یک قرنی، حالا چه 14 قرن پیش چه یک قرن پیش، بر مردمانی که زندگی و مسائل جاری دارن، یعنی دائم در تغییر هستن، حکومت نمیکنه، نمیتونه بکنه، نمیشه همچین چیزی. دنیا، بشریت، هستی هر لحظه در تغییر و تکامله. پس بنابراین جمهوری اسلامی خودش یک تقلب بزرگ بود از اول، یک نمایش بی‌پایه و نادرستی بود از آغاز. حالا برسیم به انتخابات. وقتی که پادشاه فقید در اون مواد ششگانه انقلاب سفید خودش حق انتخاب و حق رأی برای زنها رو مطرح کرد، این خمینی آمد گفت این فحشا و فاحشه پروری، اینها زنان رو به فحشا میکشن. خب دیدیم که این زنها تا وزیر و وکیل و مقامات بالا رسیدن و بزرگانی چون فرخ‌روی پارسا از اونها به وجود آمد و زنها چه فعالیت و چه نمایش جالبی از خود نشون دادن و رسیدن به جایی که در واقع 60% دانشجویان ایرانی زنها بودن. در پایان سال پایان سلطنت پهلوی 60% زنهای ایرانی دانشجویان زنها بودن. هنوز خب با این حقیقت و این واقعیت، همینجور که گفتم در برابر قانون حمایت خانواده خمینی در واقع حرفی دیگه نداشت بزنه چون جا افتاده بود، این مسئله انتخابات و وکیل و وزیر شدن زن هم در ایران جا افتاده بود و نمیشد که بیش از این باهاش مواجه شد و مخالفت کرد. این بود که برای اینکه رشوه‌ای بدهند به این زنها گفتن خیلی خوب این حق انتخاب رو حفظ کنیم. حالا ببینیم انتخاب یعنی چی هستن؟ انتخاب یعنی گزینش چیزی از میان چند چیز مشابه بر اساس نیاز انتخاب کننده. توجه داشته باشید، بر اساس نیاز انتخاب کننده شخص می‌رود که یک چیزو از بین چند چیز مشابه انتخاب کنه. یعنی اینکه این حق رأیی که به زنها و به مردها به هر کسی میدهند
یک کوپونه، مثل یک پولی که به یک کسی بدهن بگن خب برو هر چی میخوای بر اساس نیازت بخر، هر چی احتیاج داری با این $100 بخر. حالا این آدم یک مانتوی فرض کنید سفید تابستانی لطیف میخواد با این $100 بخره. میاد تو بازار میبینه همچین چیزی وجود نداره اصلا. اون میدونه که پالتو یا نازک سفید نازک ابریشمی چنین و چران میخواد، مشخصاتش رو همه رو میدونه. چرا که ملت ایران به نظرم امروز مشخصات چیزی رو که در نتیجه انتخابات میخوان میدونن. ولی شما با این دانش و با اون امکان خرید، یعنی کوپن وارد بازار شدن، میاد ببینید ای بابا این پالتوهایی که به شما نشون میدن همه زمستانی و همه سیاه هستن. خب شما چه انتخابی میتونین بکنید؟ الان این بحثی که شما میفرمایید همینه که این آقایون همه پالتوهای سیاهی هستن که در این چله تابستون خودشون رو به عرضه نمایش قرار میدن. ملت ایران دنبال یک لباس سفید ابریشمیه، چه خاکی بریزه بر سرش برای. پس این اصلا انتخابات و نمایش انتخابات در ایران فقط و فقط یک امر نمایشی برای این است که به دنیا بگویند ما هم انتخابات داریم، ما هم ریاست جمهوری داریم، ما هم مردم میان تو صف و رای میدن. حالا بیاییم سر ریاست جمهوری. ریاست جمهوری رو شما اگه میخواید بشناسید برید تو قانون اساسی. آقا به ریش و پشم که شناخته میشه، به اینکه این عمامش قشنگتره اون عباش زیباتره که کاری از پیش نمیبره. این قانون اساسی تکلیف این مقام رو روشن کرده. به مثال عرض کنم آخوندهای قدیم که $5 و $5,000 میگرفتن میرفتن روزخونی و بعدم میشستن پای سفره، یه بچه ای رو جوونی دار همراه خودشون میکشوندن پای این سفره ها که وقتی یک حرکت زشتی از دستور سر میزد یکی میزدن تو کله این پسر بغل دستشون نشسته. بالاخره یه روزی پسر فریادش بلند شد، اومدن بدون گفت آخون چرا اینجوری به سر من میزنی؟ تو خودت کار بده رو کردی، چرا منو میزنی؟ گفت مگه خیال میکنی من تو رو برای چی آوردم؟ حالا این رئیس جمهور ایران رو برای همین میارن که موقع بزنگاه میزنن تو سرش. کار اجرایی دیگری نباید بکنه مگر با اراده رهبر. خب پس چه رئیس جمهوریه که شما میرید انتخاب بکنید؟ یعنی از بیخ و بن هر جوری به این انتخابات نگاه کنید باطله. جمهوری اسلامیش باطله، رأی و انتخابات رئیس جمهور باطله، کل انتخاباتش غلطه و فایده نداره و در نتیجه 40 سال مردم رو سر کار گذاشتن. بازم این مردم حالا فکر میکنن بریم سر خط یا نریم سر خط. خب من معتقد سالهاست که مبارزه کردم با این که بابا نریم تو این صفحه، اصلا نریم برای انتخابات، تو خونه هاتون بنشینید تماشا کنید. بعد به این نتیجه رسیدم که خب فرقی نمیکنه که اینا که به حرف به رأی واقعی این آدمایی که میان تو صف کاری ندارن، که اینا خودشون میرن آدمای مورد تصویب رهبر رو از این جعبه ها در میارن، بعدم به رهبر میگن که به مردم میگن که ایشون رئیس جمهورتونه. زیرکترین رئیس جمهور در ایران به نظر من همین احمدی نژاد بود که خوب رنگ کرد آقای رهبر رو. اول مجیز رهبر رو خوند، خواب او رو دزدید تا اینکه او بیاید بگوید نظریات ایشان بیشتر منطبق با نظریات من است. یعنی اینه
انتخابتون و بعد شروع کرد به دزدی‌های کلان و جمع کردن مدارک بسیار از جنایات و دزدی‌های آقای رهبر گرفته تا پایین. این مدارک رو جمع کرد. اینی که در دور دومی که اومد گفتش که بگم اگه یادتون باشه من اگه این کارو بکنید میگم و یکی هم نبود بگه آقا تو اگه چیزی میدونی اطلاعاتی داری خب باید بگی دیگه، ولی مردم این اطلاعات چرا به گروگان گرفتی؟ ولی گروگان گرفت. در واقع سر بریده آقای رهبر و یارانش رو زیر بغلش داشت و گفت من باید بازم رئیس جمهور بشم که دیدیم با چه فضاحتی هم رئیس جمهور شد و این بار دزدی‌های کلان‌تر انجام داد. ارقام نجومی میلیارد دلاری در آوردن و اعلام کردن که این بابا دزدیده، تو بانک‌های خارج و داخل همه رو انباشته. باز این آدم گفت اگه بگید من میگم و آقای رهبر اومد گفتش که کشش ندهید. تموم شد. پس ببینید که تقلب در تقلب در تقلب همینجور جاریه. به هر حال من به این نتیجه رسیدم که این انتخابات مسخره رفتن و رأی دادن و رأی ندادن درش تأثیری نداره. باید ببینید کی منتخب جناب رهبر. بله، ممنون از توضیحاتتون. خانم هما احسان، اشاره فرمودید به حق رأیی که زنان در سال 42 بود فکر میکنم گرفتن در زمان پهلوی ها. البته کل این امتیاز به خود زنها میره که از دوران مشروطه براش جنگیدن واقعا و در واقع آخوندزاده اصلا در کتابش اولین کسی بود که از حقوق و حق رأی زنها دفاع کرده بود و بعد در مجلس 2 تن از مجلسیان به هر حال زنان گرفتن این حق. در اون موقع خمینی از طرف روحانیون آقایان آخوندها دست به اعتراضی زد که منجر به تبعیدش شد، تبعید 15 سالش. اما وقتی بازگشت از همین حق رأی زنها بهترین بهره برداری رو کرد. اونها رو نه تنها، یعنی در واقع 2 حق رأی زنها، یکی حق رأی که زنها پای منبرها بر موجه بودن دال بر موجه بودن آقایان داده بودن به اینها طول تاریخ، و 2 دیگر از حق رأی زنها بر صندوق‌های رأی. این رأی خیلی برای اینها این انتخابات جالب بود که نمیتونستن این انتخاب حق رأی به زن رو در دوران خودشون تایید کنن، پس از اون گذشته انتخاب، پس این به نفع آخوند بود. اما این که در اسلام هست که زن هم رئیس جمهور بشه یا نه، این یک مورد تازه‌ای بود که نمیتونستن مورد تاییدش قرار بدن. حالا با توجه به این که اینها از حق رأی زنها که روزی بر علیهش به خیابانها آمدن، فتوا دادن، اعتراض کردن، جنگ ها شد و بعد از همین حق رأی به نفع خودشون بهره برداری کردن تا به امروز، این زنها چگونه میتونن پای صندوق‌های رأی و پای منبرها، چون پای منبرها اگر زنها نرن که آشو نپزن و کاچی درست نکنن، حلوا درست نکنن، قیم پلوی نظری درست نکنن، در واقع این اسلام رو آرایش نکنن، باد نزنن، تبلیغش نکنن، که این تلالو نخواهد داشت. از این قدرتشون چگونه امروز میتونن با هوشیاری در پای صندوق‌های رأی حداقل اعتراضی بکنن، شکلی از خودشون نشون بدن که تأثیری بذاره برای آینده در قانون اساسی. صحبت از کدوم قانون اساسی میکنید؟ قانون اساسی جمهوری اسلامی تغییرم که بکنه چنان که کرده این است که پس در آغاز اینا نخست وزیر و رئیس جمهور با هم داشتن و رهبر، خب قانون اساسی رو تصحیح کردن، نخست وزیر رو برداشتن. دیدن دیگه خب خیلی مسخره است، مملکتی که رهبر داره دیگه نخست وزیر رو میخواد چه کنه، انداختنش بیرون. بعد به جاش نمیدونم مجمع تشخیص مصلحت نظام رو گذاشتن،
آقای رفسنجانی رو گذاشتن سرش و در اساسنامه‌اش نوشتن که وظایف این ارگان این است که چه چیزهایی در مملکت به تصویب میرسه و حتی چیزهایی که به نظر رهبر به تصویب میرسه باید به نظر رئیس مجمع تشخیص نظام هم برسه و او تایید کنه. بعد دیدن این خیلی اختیارات زیادی به او دادن، این جمله رو از این قانون برطرف کرد. این هم میشه اصلاح قانون اساسی جمهوری اسلامی. ما یک قانون اساسی میخوایم که مال جمهوری اسلامی نباشه تا ما رو به یک جایی برسونه. در چارچوب جمهوری اسلامی اصلاحات در همین حده. بنده وقتی صحبت اصلاح طلبان و اصلاحات شد در زمان خاتمی، در همون موقع عرض کردم این آقایون اگر خیلی اصلاحگر باشن، خیلی هنر بکنن، ریششون رو بتونن اصلاح کنن، توان اصلاح دیگری ندارن. بنابراین توقعی هم ازشون نمیشه داشت. نمیشه گفت که آقا جون تو علیه خودت و موجودیت خودت یا اصلاحات بکن، این فایده نداره. اما زنها در همینطور که در همین شرایط یک وجودی از خودشون ابراز کردن که قابل توجه و افتخاره، در انتخابات هم میتونستن و میتونن نقشی داشته باشن به عنوان اعتراض. به نظر من اگر یک کمپینی آغاز بشه سراسری و این زنها خودشون بلدن، زنهای ایران به خوبی بلدن که یک چنین خبری رو که مثلا من خدمتتون عرض میکنم از طریق این فضای مجازی مثل برق به همه برسونن که بابا خانوما در این انتخابات شرکت بکنید، برید تو صفا، این حلوا و نمیدونم آش و پلو هم که میگن برای نمایش موقعیت خودتون بپذید. ولی اونجایی که در طرحهایی میخواین رأیتون رو بنویسین، رأیتون رو بنویسین برای خانم فرخرو پارسا، بذارین تو این صندوق. خب بذارین اینها باز کنن و ببینن موج اعتراض زنان ایران رو به این انتخابات. طبیعی که فرقی در نتیجه نمیکنه، ولی تفاوتش اینه که اگر همچین چیزی بشه این حضرات یه تکونی میخورن، میبینن این زنها زنده هستن. و الا هیچ نقشی در این که زن ایرانی در انتخابات داشته باشه، در جمهوری اسلامی داشته باشه نخواهند داشت، مگر اینکه همین مثل اینا که همین چادر به سر کهنه بسته رو بفرستن به مجلس بگن هرچی ما گفتیم بگو، یا بفرستن حتی وزارت بهش بدن بگن خب هرچی ما گفتیم بگو، و به این ترتیبات هیچ راهی برای اصلاح جمهوری اسلامی وجود نداره. بله. البته یا هم که خانم نسرین ستوده، میتونم من هفته گذشته تصحیح کنم به اشتباه گفتم خانم نسرین محمدی، نسرین ستوده، میتونن نام ایشون رو بگذارن، یا بسیار زنان دیگر، یا به طور سمبولیک ایشون خانم احسان اشاره جالبی فرمودن. فرخرو پارسا وزیری بود که بسیار شایستگی ها داشت و به شکل وجیهی ایشون رو از بین بردن و این میتونه یک اعتراض باشه. و دو نماینده که نخستینی که در مجلس در زمان مشروطه برای حق رأی زنان خاطرم آمد تقی‌زاده و وکیل رعایا بودم. حالا خانم احسان، این کمپینی که فرمودید بسیار پیشنهاد جالبی است. این کمپین در ایران باید زیرزمینی باشه. میدونید که اینا چند نفر یک جا جمع میشن، به سرعت پراکندهشون میکنن، یا در کوچه پس کوچه ها اینها رو دستگیر میکنن، یا به خونه هاشون میریزن اینها رو دستگیر میکنن. اما از طریق شبکه‌های اجتماعی با اسامی مستعار و یک مقدار خارج از کشور بتونه با اینها کمک کنه. متاسفانه فعالیت‌های خارج از کشور به ویژه در اروپا ضمن قوی بودنش یک مقدار سنترالیزه شده به خارج از کشور و اون چیزی که نقب میزنن به داخل ایران در واقع پخش اخبار ایرانه.
در زندان ها چه میگذره، در کمپ ها چه میگذره، در پارک لاله چه میگذره. اما به نوعی ارتباط به غیر از ارتباط رد و بدل خبری، ارتباط و همکاری عملی بین اپوزیسیون زنان خارج از کشور و اپوزیسیون زنان داخل از کشور نیست. شما چه پیشنهادی دارید؟ ببینید، اولا همین نقصی که فرمودید که زنان و مردان ایرانی و مبارز خارج از کشور سخنگو و زبان و در واقع خبرنگار وقایع اصلی و درست ایران هستند، خیلی نقش بزرگ و مهمیه. چنانکه دیده ایم در این 40 سال چه تاثیرات شگرفی هم در عملکرد این حضرات داشته این کمپین های بین المللی. بنابراین همین رو باید واقعا ادامه داد. درباره این که یک جریانی رو در داخل ایران جاری کرد و به راه انداخت و یک کمپین واقعی شروع کرد، عرض کردم خانم های ایرانی به خوبی بلدن. شما میبینید که در روی این فیسبوک یک دفعه خبری ولو نادرست ولو جعلی فراگیر میشه. بنابراین اگه یک نفر همین کار رو شروع بکنه و روی فیسبوکش یا روی همین وسایل ارتباطی که در اختیار داره بگه که زنها بیاید در انتخابات شرکت کنن و به مثلا فرخرو پارسا رای بدن. حالا خانم فرخرو پارسا از این لحاظ به نظر من آمد که خب بانوی برجسته و شایسته بود و یکی از اولین زنانی بود که به دانشگاه رفت، اولین زنانی بود که یکی از انگشت شما 2-3 تا زنی بود که پزشکی خوند و پزشک شد، یکی از اولین زنان نماینده مجلس شد، یکی از اولین زن وزیر شد و در واقع خانم فرخرو پارسا 2 بار هم شهید شد. یک دفعه به دست این آقایان جمهوری اسلامی با اون وضعیت که در گونی را کردند و آویختند و یک بارم در خارج از کشور که یک خانومی آمد و جعلیاتی رو به نام او نوشت و منتشر کرد و او رو سعی داشتن که از این عریصه نفوذ و قدرت و سمبولیکی که بود پایین بکشن که البته لابد میتونید که با اعتراض من و با اثبات این که این حرفا جعلیست، اثبات این جعلیت این تاریخ، این وظیفه خودم رو به عنوان یک زنی که بعد از او، یعنی در واقع نگاه هم به او بود، به خانم فرخرو پارسا بود و پیش میرفتم، ما انجام دادم. حالا این خانم فرخرو پارسا از این نخواست به نظرم آمد که هم زنده نیست که بخوام براش مزاحمت ایجاد بکنن و هم از هر لحاظ شایستگی داره. اگر یه همچین کمپینی شروع بشه در همین چند روزه و زنها واقعا برن به صندوق‌های رای و در این کاغذشون به جای این پالتو سیاه‌های دزد و جانی یکی از یکی بدتر بنویسن فرخرو پارسا، میدونین چه اتفاقی میفته؟ واقعا اگه 1 میلیون، فقط 1 میلیون هم، ما 30 میلیون زن داریم در ایران، 40 میلیون زن داریم در ایران، فقط 1 میلیونشون برن و بنویسن فرخرو پارسا، این بدنه این رژیم رو تکون میده و یک کار تاریخی کردن، یک کار تازه کردن و سیستم رو به هم میریزه. و این رأی رو فکر میکنید خارج از صندوق ها هم به عنوان عینی که نقش عینی داشته باشه برای مردم کوچه بازار، مثلا بر روی دیوارها یا نامه ها و کپی های این سو آن سو، اونو به چه شکل فکر میکنید؟ چون خیلی ایده قشنگی رو شما بیان میفرمایید. داخل صندوق رژیم میفهمه، خارج از صندوق به چه شکل این نمایش رو زنان میتونن اجرا کنن؟ ببینید، من دلم نمیخواد که یک موی از سر زنان بیش از این مصیبت هایی که سرشون اومده واقعا کم بشه. این نمایشات رو در شرایطی که حفظ سلامت و
امنیت خودشون بشود باید انجام بدن. ولی این که پای صندوق ها بروند و به فرخرو پارسا رای بدن به جای این موجودات یک عمل پنهانی و ناگهانی است. برای اینکه اینو به اطلاع همدیگه برسونن از این وسایل ارتباط مجازی باید استفاده کنن و یا کاغذهای دستشون باشه، هر جا میرن تو خیابونا بریزن یا میرن فروشگاه ها اینو بذارن روی فروشگاه که زنان به فرخرو پارسا رای بدهید. و عرض میکنم فقط 1,000,000 نفر زن ایرانی بره همچین کاری بکنه کار بزرگی کرده. و الا ملاحظه میکنید که ما جمهوریمون مضحک و عرض کنم بی‌پایه و بی‌معنی اصلا جمهوری در کنار اسلام. انتخابی از اول وجود نداشته برای اینکه باید انتخاب بر اساس نیازمون که ما چی میخوایم انتخاب کننده چی میخواد. آیا میخوایم شما برین خرید با این $100 میخواین یه لباس تابستونی بخرین یا زمستونی؟ حداقل در این حد بدونید. حالا وقتی تصمیم میگیرید لباس تابستونی بخرید و رنگش هم سفید باشه و میرید تو بازار میبینید همه پشم و سیاهه، دیگه انتخابی وجود نداره دیگه، که سر خودمون رو گوش میزنید. حالا از این نمایش انتخابات میشه استفاده کرد برای القاء نظریات اعتراضی خودمون. این استفاده رو ببرید. عرض بنده این است تا به حال زنها به گونه‌های خاص خودشون مبارزه کردن و به اینجا رسیدن که الان رسیدن. حالا جایی هم که رسیدن جای مهمی نیست، جایی که هنوز زنی که یک جمله از خودش بگه تو زندانه، ولی به همین که یه ذره موشون رو نشون بدن، به همین لباس پوشیدنشون که نوعی دهنکجیه، به یه چیزای کوچیکی این ور و اون ور قانع شدن. اما بیایید زنها از این نمایش انتخابات برای یک نمایش به اصطلاح انتقادی، یک نمایش مبارزاتی استفاده کنید. بله، البته به طور عملی و حرفه‌ای هم مشاغل مردانه و ممنوعه رو زنها اشغال کردن، از کارخانه ها گرفته تا اتوبوس، تاکسی، آتش نشانی. ما میبینیم در کمتر شغل مردانه هست که امروز زنان ایران داخل نشده باشن و این خیلی جالبه که اون دیوار شکستن، اون اولی، بعد دومی، بعد سومی، و اینکه در همه زمینه‌ها امروز زنان ایران دخالت دارن، فعالیت دارن، بجز حکومتگردانی، بجز ریاست جمهوری. اگر خود اسلام، زنها هستن که این اسلام رو نگه داشتن. اگر فرش زنان را زیر پای اسلام بکشن، از اسلام چیزی نمیمونه جز نخهای پوسیده ریخته شده. پس زنان باید به قدرت خودشون آگاه باشن و یه شگردها و ترفندها و شیوه هایی رو به وجود بیارن، حداقل پایه‌گذاری کنن، نه برای امروز، نه برای انتخابات آینده، که برای انتخابات پیش رو، سالهای پیش رو. اگر من یک درکی از صحبت و تحلیل های شما کرده باشم، این گونه است. خانم احسان عزیزم، 4 دقیقه فرصت داریم که این بحث کمپین زنانه و این شرکت زنان برای اینکه تغییراتی به وجود بیارن، حداقل در ذهن مردم در یک تصویر ظاهری ساکت نمونند. بفرمایید نازنین. اولا که عرض کردم در آغاز، آنچه که زنان ایران در این شرایط کردن، چه در داخل چه در خارج، شگفت‌انگیز و افتخار آمیزه. واقعا از خود لیاقت و در عین حال تدبیر نشون دادن. اما من اصولی و ریشه‌ای به مسائل نگاه میکنم. فرض کنید، فرض محال، که یک خانوم رو گذاشتند که این
رئیس جمهور بشه. رئیس جمهور کجا میشه؟ رئیس جمهوری اسلامی ایران میشه. و چه نقشی رو بازی میکنه؟ نقش همون پسر تو سریخور سر سفره آخوند رو بازی میکنه. نمیتونه نقش دیگری بازی کنه. مسئله اینه یکی پس از دیگری این آقایان رئیس جمهور آمدن از بازرگانش گرفته تا همین احمدی نژادش و حالا همین آقای روحانی میگن که آقا ما مهره بودیم، مهره‌ایم، ما کاری نمیتونیم بکنیم، ما یه کارسازیم، ما یه کاراندازیم، تشریفاتچی، یعنی دست سر ما برداشت. این حرفایی که میزنیم نیست، ما قادر نیستیم. حالا فرض کنید که یه خانوم هم شد رئیس جمهور ایران، مگه خانوم نمیدونم وزیر حفظ محیط نداریم؟ ببینید شرح وظایفش چیه؟ شرح وظایفش اجازه نمیده کاری جزی که این آقایون میکنن بکنه، مگر اینکه سر این رهبر عالی قدر بره زیر زمین. اگه این آقای رهبر حذف بشه، حالا میشه یه فکری کرد، حالا یه چیزی میشه. اگر جمهوری اسلامیش دور انداخته بشه ریاست جمهوری ایران و مقید به اسلام نباشه، حالا میشه یه کاری کرد. و الا در شرایط کار کنونی به نظر من نمیخوام بگم بی اثر کارهایی که زنان ایران میکنن. اینها جسارت زن رو بالا میبره، اینها شهامت زن رو بالا میبره، اینها اطلاعات زن رو بالا میبره، اینها توقعات زن رو بالا میبره و مطالبه میتونن بکنن، دائم مطالبه. ببینید طلب شرط اول هر حرکتی برای رسیدن به هدفه، حتی در عرفان اول باید مطالبه کنی، بخوانی. این مبارزاتی که زنان ایران میکنن مطالبات زنان رو بالا میبرن و ابراز این مطالبات رو یاد میدن. همین که در این شرایط زنها رفتن برای به عنوان نامزد انتخاباتی و به صورت بستر و طنز شرکت کردن، داستان مطالبه بالا بردنه و الا میدونیم که در پایه کاری نمیکنه. جمهوری اسلامی باید برانداخته بشه. اون وقت ما میتونیم بگیم حالا ما میخوایم یه زن رئیس جمهورمون باشه یا یک مرد. اگر بر اساس فقط شایستگی باشه، لیاقت باشه، بین حسن و نمیدونم بانو فلان کس فقط معیار ارزش ها و شایستگی ها باشه، نه ریش و پشم. اون وقت جانیان به قول شما دست رو، اینا دیگه پرونده هاشون همه روه. ملت ایران میدونن این درسته، این آدم کشه، این یکی متقلب، یکی فایدهش چیه؟ بله. بنابراین من معتقدم که از اون چه که وجود داره مانند ظاهرا حق انتخاب، برای رسیدن به یک هدفی باید استفاده کرد. این هدف فقط میتونه هدف مبارزاتی، ابراز تنفر از اینها و بالا بردن درجه مطالبات زن ایرانی باشه. درود بر تو. هما احسان عزیزم، هرچی با شما بیشتر صحبت میکنم پرسش های دیگری بیشتری در ذهنم باز میشه و وسعت اطلاعات شما و تحلیل شما بسیار مورد نیاز است. من میخواستم ازتون دعوت کنم که هر از گاهی، حالا ممکنه ماهی یک بار باشه، هرچی، به ویژه که برنامه هم ندارین، حیف از شما. و در ضمن برنامه هفته گذشته من تلفن‌های جالبی داشتم، خواستن تلفن شما رو با اجازه شما من به چند نفری که میدونستم از قبل شما رو میشناختن گم کرده بودن دادم. آیا اجازه به من میدید تلفنتون رو اعلام بکنم که شرمنده نباشم، یا اینکه نه این رو بگذارم اگر دوستی زنگ زد و تقاضا کرد تلفن شما رو بدم؟ نه خواهش میکنم، تلفن من در دسترس مردم هست و باید باشه. هرچه زودتر و هرچه بیشتر بذارید در اختیار مردم من تشکر هم میکنم و به این طریق بالاخره
کم و زیاد یک تماسی هم با مردم داشته باشم. در مورد ادامه همکاری با شما با افتخار، ولی میدونید که من واقعا در شرایط بازنشستگی هستم و جز تفکر و بررسی گذشته و آینده واقعا کار زیاد اجرایی دیگری از دستم ساخته نیست دیگه. هر روز و هر شب برنامه گذاشتن واقعا برام امکان نداره، ولی در خدمت شما هستم هر آینه که بخواید. دستتون درد نکنه. از شما بار دیگر سپاسگزارم هما احسان عزیزم. روزگار شما بخیر. روز شما بخیر. هم میهنان عزیزم، شماره تلفن سرکار خانم احسان 951 654 1235. از حضور 2 جلسه ایشون بسیار سپاسگزارم. موضوعات مفیدی مطرح شد. از توجه شما هم میهنان عزیزم و از امیر شهرتی گرامی کارگردان فنی برنامه. تا برنامه دیگر، خدای طبیعت نگهدار شما. سپاسگزارم.